سلام، ادیت سریع با پریمیر. امروز تو این ویدیو تکنیک هایی رو در اختیارت میذارم که اگر این نکات رو موقع تدوین ویدیوها به کار بگیری قطعا سرعت کار چند برابر میشه و البته پروفشنال و حرفه‌ای تدوین میکنی. پس اگر میخوای این نکات رو بدونی تا انتهای این ویدیو با من همراه باش. من امیر مصلحت هستم و به کانال لاکس ایدیاز خیلی خوش اومدین. تکنیک اول رو همون اول کار قبل از اینکه بخوایم وارد نرم افزار پریمیر بشیم باید انجام بدیم، کاری که کمک میکنه سرعت پریمیرتون چند برابر بشه و تدوین ویدیو براتون خیلی راحت تر. برای این کار دکمه آلت رو نگه می‌داریم و وارد نرم افزار پریمیر میشیم. این پنجره برامون باز میشه. گزینه دوم کلیر مدیا رو تیکش رو فعال میکنیم، تیک اول رو ور میداریم و کانتینیو رو میزنیم. تکنیک بعدی که خیلی کمک میکنه سرعت تدوینتون چند برابر بشه، زمانی هستش که شما میخواید صدای فوتیجتون رو کم یا زیاد بکنید. اگر این کار رو بخواید به صورت دستی انجام بدید خیلی وقت گیر هستش. برای اینکه سرعت کارتون بیشتر بشه میایم این قسمت یک کلیک راست میکنیم و میایم گزینه کاستومایز رو روش کلیک میکنیم. این پنجره برامون باز میشه. این ابزار رو ور میدارید و میارید میذارید اینجا. قبلا من آوردم اوکی رو میزنیم. خب این رو یه مقداری بزرگترش میکنم. روی این ابزار کلیک میکنیم، میایم قسمت ترک کی فریم و ولوم رو انتخاب میکنیم. حالا شما تمام اینها یک میشه. شما با گرفتن این خط ولوم به راحتی میتونید صدای فوتیجتون رو کم و یا زیاد بکنید. خب تکنیک بعدی خیلی کمک میکنه که کارتون رو با نظم بیشتری انجام بدید. موقعی که ما موقع تدوین ویدیومون میخوایم علامت بذاریم روی بخشی از کارمون، از شورتکات M یا مارکر استفاده میکنیم. حالا شما اگر دکمه آلت رو نگه دارید این مارکر شما به دو قسمت تقسیم میشه و شما میتونید این رو محدوده هم براش تعیین بکنید. حالا اگر روی ما یه دبل کلیک بکنیم میتونیم براش عنوان هم، من به عنوان مثال مینویسم مقدمه، بذاریم و خیلی تو موقعی که شما میخواید مثلا تدوین هایی داشته باشید برای تیزرهای تبلیغاتی علل خصوص، شما خیلی راحت میتونید با کمک مارکر بخش بندی بکنید و کارتون رو انجام بدید. خیلی به نظم کارتون کمک میکنه. گزینه بعدی که خیلی باز مهم هستش، زمانی هستش که شما 4K دارید ویدیوتون رو ضبط میکنید و موقع خروجی گرفتن برای اینکه اون کیفیتش افت نکنه باید بیایم قسمت فایل اکسپورت و روی مدیا کلیک میکنیم. وارد این بخش میشیم، میایم قسمت ویدئو مور رو میزنیم و این گزینه اول رندر ات ماکسیموم دف رو روش کلیک میکنید، تیکش رو فعال میکنید. حالا دیگه با این کار ما بهش میگیم که پیکسل هایی رو برای ما دیگه جا نندازه و با ماکسیموم کوالیتی و کیفیت خروجی کار ما رو بگیره. من در اینجا به این نکته اشاره بکنم که فونت ها و پریست های خیلی زیادی رو مخصوص پریمیر در قالب پکیج های مختلف من تو کانال تلگرامم گذاشتم، لینکش رو میذارم پایین این ویدیو در قسمت توضیحات، میتونید برید و اونها رو به صورت رایگان دانلود بکنید. تکنیک بعدی زمانی هستش که شما میخواید خروجی بگیرید ولی حجم کارتون بالا هستش و ما میخوایم این حجم رو کمش بکنیم که باز هم بتونیم خیلی سریعتر خروجیمون رو بگیریم و کارمون رو به پایان برسونیم. میایم از همون قسمتی که خروجی میگیریم، از قسمت اکسپورت میایم در بخش ویدئو، میایم این پایین توی این قسمت گزینه تارگت بیت ریت اینجا هستش. این الان عددش روی 15.2 هستش. این رو کم میکنیم، مثلا روی 10 میاریم. همونطور که میبینید رسید به 650. هر چقدر این رو کمتر بکنیم حجم خروجیمون کمتر میشه. اگر مثلا برای ویدیوهای، حالا من این رو روی 9 میذارم، روی 570 مگابایت، اگر ویدیو برای یوتیوب یا اینستاگرام میخواید براش خروجی بگیرید خیالتون راحت باشه، هیچ اتفاقی برای کوالیتی و کیفیت کارتون نمیفته. اما تکنیک بعدی که خیلی باز بهتون موقع تدوین کمک میکنه که خیلی راحت‌تر بتونید کار بکنید، زمانی هستش که شما این نشانگر رو روی تایملاینتون حرکت میدید. همونطور که میبینید صدای فوتیج های شما پخش میشه. صدا خیلی تو مخی هم هستش. برای اینکه این رو رفع بکنید خیلی راحت شیفت و اس رو میزنیم و دیگه این صدا میوت میشه و دیگه این صدا رو شما نخواهید شنید. تکنیک بعدی که بازم سرعت کارتون رو چند برابر میکنه، زمانی هستش که شما میخواید یک بخشی از فوتیجتون رو کات بزنید. مثلا من از این قسمت به قبل رو میخوام کات بکنم. اگر الان ابزار تیغ رو وردارم و این رو به صورت دستی بخوام پاک بکنم، همونطور که دیدید خیلی طول میکشه. شما نشانگرتون رو میارید اون قسمتی که مد نظرتون هست، خیلی راحت با شورتکات کیو اون بخش قبل پاک میشه. حالا اگه بخواید بخش بعدیش رو هم پاک بکنید، دوباره نشانگرتون رو اون محلی که مد نظرتون هست قرار میدید و با شورتکات W از اونجا به بعد هر چی که هست پاک میشه. من کنترل Z رو میزنم که
برگرده به حالت قبلی خودش. تکنیک بعدی که خیلی کمک میکنه که خیلی سریعتر کارتون رو انجام بدید، یه زمانهایی از شما نیاز دارید یه بخشی از ویدیوتون رو مثلا سیاه‌وسفید بکنید. برای این کار روی فوتیجتون کلیک میکنید، میاد قسمت لومتری کالر، از قسمت بیسیک کارکشن سچوریشنش رو میارید روی 0 قرار میدید و خیلی راحت و سریع میتونید تصویرتون رو سیاه‌وسفید کنید. من این رو هم کنترل Z میزنم. تکنیک بعدی که باز هم خیلی مهم هستش، زمانی هستش که شما مثلا یک سری کی فریم ساختید، روی کارتون چند تا کی فریم دارید و میخواید روی این کی فریم ها حرکت بکنید. اینکه بخواید دستی این رو روی کی فریم قرار بدید یه مقداری مشکله. دکمه شیفت رو نگه میدارید و روی هر کدوم یا نزدیک هر کدوم از کی فریم ها کلیک بکنید، خیلی راحت نشانگر شما روی اون کی فریم قرار میگیره. تکنیک بعدی که خیلی به سرعت عملتون کمک میکنه، یه موقعی هستش که فوتیج های شما توی قسمت تایملاینتون خیلی زیاد هست و شما برای دیدن اینها باید این رو به سمت بالا و پایین حرکت بدید. این تکنیک خیلی کمک میکنه که این قسمت رو هم خیلی سریع انجام بدید. برای این کار این اهرامی که این کنار هستش برای بالا و پایین بردن قسمت تایملاین هستش، روش فقط یه دبل کلیک میکنید و همونطور که میبینید تمام این فوتیج ها رو میاره و توی تصویر به شما نشون میده. و برای اینکه بخواید دوباره سایزش رو تغییر بدید خیلی راحت میتونید این رو با کمک همین اهرم بزرگ یا کوچیک‌ترش بکنید. خب اگر تا اینجای ویدیو برات مفید بوده و تا این لحظه کانال رو سابسکرایب نکردی، خوشحالم می‌کنی دکمه سابسکرایب رو بزنی، زنگولش رو روشن بکنی و اگر ویدیو رو لایک بکنی باعث این میشه که این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره و البته از این طریق از من هم حمایت می‌کنی. دمت گرم که حمایت می‌کنی. بریم با ادامه ویدیو. یه موقعی هستش که شما چند تا افکت رو بر روی یه دونه فوتیجتون اعمال می‌کنید. مثلا ترانسفورم رو من الان روی این فوتیجم اعمال میکنم، یه دونه افکت دیگه هم میارم روی فوتیجم اعمال میکنم و میخوایم روی باقی فوتیجامون هم این کار رو انجام بدیم. اگه دوباره بخوایم دونه بدونه به صورت دستی این کار رو انجام بدیم خیلی زمان ما رو میگیره. برای این کار میایم روی اون فوتیجمون کلیک راست میکنیم، کپی رو میزنیم و روی اون فوتیجی که مد نظرمون هست مجدد کلیک راست میکنیم و گزینه پیست اتریبیوت رو میزنیم. این پنجره برامون باز میشه. دو تا بیسیک 3D من الان گذاشتم و یه دونه ترانسفورم ازمون میپرسه. حالا اگه بخوایم کم و زیادش هم بکنیم همینجا میتونیم این کار رو انجام بدیم. اوکی رو میزنیم. همونطور که میبینید الان همون افکت ها اینجا هم اعمال شدن. یکی دیگه هم مواردی که خیلی بهت کمک میکنه که با سرعت عمل بیشتری کارتون رو انجام بدید، زمانی هستش که شما براتون یه کاری رو میارن که قبلا ادیت شده و میخوان که یک سری ادیت جدید روش انجام بدی. خب طبیعتا اولین کاری که باید انجام بدی اینه که کات های اون پروژه رو در بیاری. اگر بخوای این کار رو به صورت دستی انجام بدی خب هم خیلی زمانبر هست هم خیلی مشکل. اما برای اینکه بخوایم این کار رو انجام بدیم خیلی راحت روی فوتیجتون کلیک میکنید و میایم روی این گزینه Sync Edit Detection روش کلیک میکنیم. این پنجره برامون باز میشه. تنها کاری که باید بکنید روی دکمه Analyze کلیک میکنید و بعد از آنالایز شدن تمام کارت ها رو پریمیر به ما نشون میده. خب همونطور که میبینید تمام کات های این پروژه رو برای ما نشون داد. من یه کنترل Z میزنم برگردیم به حالت قبلی. یکی دیگه هم مواردی که خیلی به سرعت عملتون کمک میکنه، مخصوصا اگر کار تبلیغاتی انجام بدید، زمانی هستش که شما فوتیج‌های زیادی رو در این قسمت دارید و میخواید تصویر اون ویدیوتون رو روی این فوتیج ببینید که بدونید که کدوم فوتیج مال کدوم تصویر هست و سریعتر بتونید کارتون رو انجام بدید. روی این گزینه ستینگ کلیک میکنیم و میایم گزینه شو ویدیو تامنیلز رو تیکش رو فعال میکنیم و الان میتونیم ویدیومون رو عکسش رو روی همین فوتیجمون ببینیم. یکی دیگه هم مواردی که خیلی بهتون کمک میکنه که با سرعت عمل بالاتری کار بکنید، زمانی هستش که شما میخواید یک رنگی رو در سوژه‌تون تغییر بدید. برای این کار خیلی راحت میاد قسمت لومتری کالر، من این رو ببندم، میان قسمت کروز و گزینه هیو وی اس هیو رو قطره چکونش رو برمی‌دارید. مثلا روی این رنگ دیوار من کلیک میکنم، 3 تا نقطه اینجا به من میده. نقطه وسطی رو بالا و پایین ببریم، باش میتونیم رنگ اون بخش رو تغییر بدیم. این رو هم کنترل Z میزنم. و همون نکته بعدی زمانی هستش که مثلا ما چند تا مارکر داریم روی پروژمون، مثلا یکی هم اینجا داریم و ما الان بخوایم این گپ رو از بین ببریم،
مارکر ما باهاش حرکت نمیکنه. یه کنترل زد میزنم، مارکر ما باهاش حرکت نمیکنه. برای اینکه این مشکل رو رفع بکنیم میایم این قسمت بالا روی مارکر کلیک میکنیم و روی گزینه ریپل سیکونس مارکر کلیک میکنیم و بعد از اون خیلی راحت یک کلیک راست و این قسمت رو دیلیت بکنیم. همونطور که دیدید کنترل زد میزنم، مارکر با فوتیجای ما حرکت میکنه و جای خودش رو از دست نمیده. یکی دیگه هم مواردی که سرعت عملتون رو موقع تدوین خیلی میتونه بالا ببره در رابطه با افکت کراپ هستش. همونطور که میدونید افکت کراپ رو من الان روی همین فوتیجمون اعمال میکنم. همونطور که میبینید ما میتونیم با افکت کراپ بخشای از تصویرمون رو حذف بکنیم. خب چطور میتونیم این کار رو خیلی سریعتر انجام بدید؟ من این رو برگردونم. برای اینکه بخواید با سرعت عمل بالاتر این کار رو انجام بدید، میاد در قسمت افکت کنترل روی گزینه کراپ کلیک میکنیم. یک کادری میاد دور تصویر ما. خیلی راحت این رو میتونید بگیرید و با سرعت بیشتری کار کراپ کردن تصویرتون رو انجام بدید و به راحتی این کار رو انجام میدید. بازم یکی دیگه مواردی که خیلی بهتون کمک میکنه موقع تدوین ویدیو کارتون رو با سرعت بیشتری انجام بدید، زمانی هستش که دیگه حجم کارتون زیاد هست، کلی فوتیج دارید روی تصویرتون و میخواید اینها رو تکون بدید. 3 تا شورتکات میگم کلی به کارتون میاد و بهتون کمک میکنه. اول کنترل A رو که بزنید تمام فوتیجاتون انتخاب میشه و میتونید تمام فوتیجاتون رو هر چند تا که باشه با هم دیگه اینها رو تغییر بدید و جاش رو عوض بکنید. شورتکات دوم شورتکات A خالی هستش. شکل ماوس من رو ببینید. الان به سمت راست ماوس من هرچی فوتیج باشه با این کار مارک میشه و انتخاب میشه. دیگه این چپیه انتخاب نمیشه و شیفت و آ رو اگر بزنم دقیقاً همین کار برعکسش اتفاق میفته. همونطور که میبینید فقط اون چپی الان حرکت میکنه. این 3 تا شورتکات خیلی بهتون کمک میکنه و سرعت کارتون رو چند برابر میکنه موقع تدوین ویدیوهاتون. خب اما نکته بعدی که خیلی باز به سرعت عملتون کمک میکنه زمانی هستش که مثلا ما چند تا افکت رو روی یه دونه فوتیجمون داریم. من ترانسفورم هم بهش اضافه میکنم. الان ما چند تا افکت ترانسفورم رو داریم، کراپ رو داریم، لومتری کالر رو داریم و میخوایم فوتیجمون رو بدون تمام این افکت هایی که بهش اعمال کردیم یک بار ببینیم و ببینیم که چطور کار میکنه. میاد روی این گزینه پلاس به اضافه این گوشه است کلیک میکنید، این صفحه براتون باز میشه. یه دونه گزینه F و X داره که همونطور که میدونید علامت افکت هست. این رو درگ اند دراپ میکنید، میارید اینجا قرارش میدید و اوکی رو میزنید. حالا من اگر این F و X رو بزنم تمام این، من به عنوان مثال الان با همین افکت کراپ هم یه مقداری تصویرم رو کوچیک‌تر میکنم، کات میزنم. حالا من الان اگر این F و X رو بزنم اینها تماما از بین میره. یا به عنوان مثال من الان بخوام با ترانسفورم اسکیلش رو یه مقداری بزرگ بکنم، این رو یه مقداری پایین بیارم، به محض اینکه این F و X رو بزنیم هم ترانسفورم هم کراپ هم هر افکت دیگه که روی پروژهتون شما داشته باشید خاموش میشه و میتونید شما کارتون رو ببینید. اما یکی دیگه از مواردی که خیلی خیلی بهتون کمک میکنه مخصوصا زمانی که حجم کارتون خیلی زیاد باشه، تغییر رنگ دادن به فوتیجاتون هست. خیلی راحت روش کلیک راست میکنید، رو گزینه لیبل کلیک میکنید و مثلا رنگ روز رو من برای این انتخاب میکنم. مجددا همین کار رو انجام میدم، از قسمت لیبل رنگ روز رو انتخاب میکنم. این کار به شما کمک میکنه که خیلی بتونید منظم کار بکنید و فوتیجاتون مربوط مخصوصا کارهای تبلیغاتی به هر چیزی هستش با یک رنگ باشه. مثلا شما با 4 تا 5 تا رنگ، حتی اگر پروژهتون بزرگ باشه، با 4 5 تا رنگ بتونید همه رو بچینید. یکی دیگه کاربردایی که داره این هستش که شما دوباره کلیک راست میکنید، از همون قسمت لیبل میاید و گزینه سلکت لیبل گروپ رو روش کلیک میکنید و همونطور که دیدید این گزینه این فوتیج اولمون هم مارک شد. توجه بکنید من مجدد این کار رو انجام میدم. به این فوتیج دقت بکنید، لیبل و گروپ رو انتخاب میکنید و این هم مارک میشه و خیلی راحت مثلا شما الان 10 تا 15 تا هم حتی اگر فوتیج رنگ صورتی رو داشته باشید با یک کلیک همش مارک میشه و خیلی راحت میتونید افکتتون رو بهش اعمال بکنید. معمولا کسایی که کار ادیت و تدوین ویدیو رو به صورت پروفشنال و حرفه‌ای انجام میدن بر روی پلتفرم‌های مختلف سوشال مدیا هم
فعال هستن. یکی از این پلتفرم های یوتیوب هستش که یکی از بزرگترین چالش های پیش روشون رسیدن به 1000 سابسکرایبر اول کانالشون هستش. من در اینجا بهتون یک ویدیو پیشنهاد میکنم، با تماشای این ویدیو میتونید به راحتی به 1000 سابسکرایبر کانالتون برسید. خیلی ممنونم از شما.